سلام، خوبید؟ من سمیرام و به کانال سمیرامیز خوش اومدین. امروز میخوایم به قلب تپنده تهران بریم، بازار بزرگ تهران. متن این بازار برمیگرده به دوره شاه طهماسب صفوی و طبق برخی از نسخه های تاریخی در اون زمان سقفی نداشته، اما تو طول تاریخ یه بخشی بهش اضافه شده و در حال حاضر هم این بازار مسقف هستش. به طور کلی اگه بخوام بهتون بگم، بازار بزرگ تهران یه دنیای رنگارنگ و شگفت انگیزه که شما از شیر مرغ تا جون آدمیزاده میتونین اینجا پیدا کنین. اونایی که تازه وارد کانال من شدن، سابسکرایب یادتون نره. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا از ویدیوهای من اولین نفری باشین که با خبر باشین. بریم تا بازار رو با هم بگردیم. من بله یه املت 3 تخم مرغ میخوام. چقدر میشه؟ کارت نوشیدنی نه مرسی. البته یه دونه آب بذاریم. چای داری؟ 2 تا چایی هم بذاریم. آره مرسی. باش عزیزم مرسی. مرسی. بشین داداشم آمدشو صورت صابونه خوردم پر از مغازه‌های خوراکی فروشی و غذا فروشی، ادویه‌های رنگارنگ میفروشن، کلی سوغاتی‌های مختلف از شهرهای مختلف رو میفروشن که مردم وقتی میخوان برن بازار حتما اینجا توقف میکنن، یه صبحانه‌ای میخورن، حالا اگه موقع نهار باشه نهار میخورن و اینا. خیلی هم خوشمزه است. من اینجا رو خیلی دوست دارم. پایین خیابون باب همایون که میای، خیابون این مغازه‌ها همه کچلوار فروشی هن. خیابون باب همایون به دستور ناصرالدین شاه ساخته شده. اصلا طراحیش هم به دستور خود ناصرالدین شاه بوده که دور تا دور مغازه است، درختکاری شده و خیابون باب همایون و میدون توپخونه و خیابون لاله‌زار جز اولین خیابونایی بودن که سال 1310 به مناسبت ورود پادشاه عربستان آسفالت شدن. اما در حال حاضر این خیابون سنگ فرشه که من این حالت سنگ فرشش رو خیلی دوست دارم. خیابونی که ازش رد شدیم اسمش خیابون ناصر خسروه که یکی از درای کاخ گلستان تو این خیابون واقع شده که خیلی وسیله های پزشکی و عطر و اتکلون و اینجور چیزا میفروشن. من خودم وقتی تنها میخوام بیام بازار همیشه سعی میکنم 8:30 صبح اینجا باشم که خیلی شلوغ نباشه و تو خلوتی خریدم و انجام بدم. خب اینجا اومدیم مسجد شاه. این خودش یکی از زیباترین مسجد است.
اکثرا زیورالات نقره و استیل و سنگ فروشی و اینا رو داره. اینجا هم یکی از درهای ورودی بازاره، یعنی این مسجد. اینجا دوراهی میشه بازار جعفری با کویتی‌ها که مخصوص روسری فروش‌ها و شال فروشی هستن. اینجا هم میخوره بازار سلطانی که نقره فروشی ها. اینجا هم بازار ساعت فروش هاست، از ساعت‌های رومیزی و موچی و دیواری گرفته هر مدلشو که بخوای میتونی اینجا پیدا کنی. چه ساعت‌های خوشگلی. این راهرویی که اومدیم میخوره به این قسمت از بازار. اینجا این آقایی که میبینین یکی از قدیمیای بازاره که مهر برنجی درست میکنه. منم میخوام سفارش بدم. البته گوشه کنارش از این خورده طلاها هم میفروشن که شما میتونی سفارش بدی برات دستبند و گردنبند درست کنم. سمیرا حسن‌زاده. یه دونه مهر کوچیک میخوام. سمیرا حسن‌زاده. خدا برکت بده. خدا حافظت. شما داغی برای روی چرمم میزنی؟ میزنیم. داری؟ مورشه داری؟ نه. بله کوچیک. سمیرای حسن‌زاده. الان دستت مهر. آره به مولا. آره به قرآن. آره. بله خدا بیام. مرسی. علی جون این از عمو سرای سلطانی که اومدیم بیرون رسیدیم به این راسته که ظروف نقره میفروشن و ظروفاشون هم بی‌نظیره. آینه و شمدون و انواع ظروف نقره. راسته‌ای که توش ظروف نقره میفروختن میخوره به بر اصلی خیابون. اسم کوچه‌ش هم بازار بزرگه. روبروش هم کوچه تکیه دولته که این انگشترم هم من اونجا دادم ساختن. کلی سنگای زینتی داره. قبلا اینجا اکثر مغازه‌ها سنگ فروشی بودن، اما الان همشون جمع کردن و تبدیل کردن به طلا فروشی. من کلا همین یه دونه مغازه رو پیدا کردم. سنگای فیروزه نیشابور و البته سنگای عرقی هم دارن.
قبلا ولی اکثر مغازه هاشون سنگ فروشی بود. این راستم اسمش خیابون زرگراست که پر مغازه‌های طلا فروشی. البته این یه بخشی از بازار طلا فروش هاست، بخشای دیگه ای هم داره. از بازار طلا فروش اومدم بیرون. نکته جالبش اینه که این بازار خیلی به همدیگه راه داره و پیچ در پیچ و تو در توه، ولی جالبش اینه که از هر طرف وارد بشی تمام بازارها به همدیگه راه دارن و اصلا گم نمیشی. اینجا رو که میبینین بازار طلا فروشای سبز میدونه که من میخوام مستقیم برم وارد بازار کفاشا و چرم فروشا بشم. مغازه‌های خشکبار فروشی داره، از آجیل و آلو و تخمه و برگ آلو همه چی توش پیدا میشه. زرشک اعلا، کشمش پلویی، آلبالو ترش، از این آلبالو خشکا. اینجا سرای توتون فروشا یا کوچه سدولیه که مرکز فروش چرم‌های اصله و حتی لباس فروشی. اول کوچه مغازه‌های کفش فروشیه که همشون هم اکثرا البته عمده فروشی هن. اگر تک بخواین باید ازشون بپرسیم که تک فروشی دارین یا نه. حالا جلوتر که بریم میخوریم به چرم فروشه. این راسته همه چرم فروشن، چرمای طبیعی دارن. من از این مغازه همیشه خرید میکنم. البته مغازه جلویه انتها. چقدر خوشگله. چرم گاوی. Kuru. Yazık tamam. Getireyim. Ama kıymetleri aşağı. Uygun aşağı. Pahalı olarak pahalı ağırlıklı yok. این هم از کوچه سدولی که مرکز فروش چرم بود. همونطور که بهتون گفتم این بازار از همه طرف با همدیگه راه داره. الان میخوایم از این قسمت بریم وارد بازار فرش فروشا بشیم. البته میخوایم بریم تو کوچه اودلاجان یه رستوران خوب پیدا کردیم، اونجا خود استراحت کنیم یا غذا هم بخوریم. اومدیم رسیدیم به محله اودلاجان، یکی از محله‌های قدیمی تهران که قدمتش برابری میکنه با سنگلج و مربوط به دوره شاه طهماسبه. این محله تو دوره‌های مختلف تاریخی قومیت‌های مختلف با ادیان مختلفی زندگی می‌کردن، اما ریشه اون برمیگرده به مردم روستای کهنه لاجان در قسمت شمال غربی کشور که اولین افرادی بودن که به این محله میان و اصلا به همین خاطر اسم این کوچه رو گذاشتن اودلاجان. اود یعنی بازگشت به
لاجان و به خاطر تعلق خاطرشون به زادگاهشون این اسم رو برای این محله انتخاب کردن. این محله زمانی محله مرفه نشین‌های تهران بوده و خب در طول تاریخ خیلی تغییر کرده و چند سالی هستش که اینجا رو بازسازی کردن با آجرای 3 سانتی و خیلی هم خوشگل شده. مغازه‌ها با دربای چوبیه که بیشتر صنایع دستی میفروشن. حالا بیایم با هم بریم یه قدمی توی این محله خوشگل بزنیم. صنایع دستی میناکاری شده و قلمزنی مسی و فیروزه کاریه. امروز تو برنامه بازارگردیمون خیلی خسته شدیم، خیلی پیاده روی کردیم و اینکه هوا هم خیلی گرم بود. محله اودلاجان هم که رسیدیم که خیلی خوشگله، واقعا من خیلی اینجا رو دوست دارم و همینجوری تا انتهای کوچه اومدیم و اتفاقی این سفره‌خونه رو پیدا کردیم که اسمش هم سفره‌خونه قدیمی تهرونه. سفارش فقط غذا دیزی دارن. دیزی هم یکی از غذاهای خوشمزه ایرانیه که خیلی لذیذه و اصلا من فکر میکنم خوشمزه تر از این نیست. با پیاز و سبزی و ترشی و ماست و اینا هم خورده میشه. این که دوغ هم که اصلا باید باشه، نباشه نمیشه.
موقعی که داشتیم نهار می‌خوردیم صاحب اینجا اومد در خصوص این مجموعه به ما توضیح داد. خیلی برام جالب بود، گفتم برای شما هم تعریف کنم. اینجا قدمتش 285 ساله و اینجایی که من نشستم یه زمانی برای خودش صرافی بوده و اون طرف حوض اون راسته زرگرا بودن. آقا محمد خان قاجار وقتی که پول نداشته به زرگرا دستور میده که سکه زرد بکنن و همین خاطر اینجا رو اسمشو میذارن بانک. اولین بانک ایرانه، نه پسوند داره نه پیشوند، بانک. و خیلی برای من جالب بود که ما اومدیم تو اولین بانک ایران نشستیم دیزی خوردیم. دوره‌ور 285 سالش، یه خود بالا یه خود پایین. 20 سال قبل از استقلال آمریکا از در که وارد میشی دست چپ زرگری میده، دست راست صراف. زمان آقا محمد خان پول نداشت، به این زرگرا میگه نوت و سکه میزنن، اسم اینجا میشه بانک بدون فامیل. یه مدتی که میزنن دیگه نمیرسن بزنن. سرای امیرزی یه پولدار تهران بوده به نام حاج امین زر. اون یه موتور برق از خارج میاره، یه دستگاه که سکه بزن، از دست اینا خارج. از سرای امین حضور تا میدون امام خمینی هم برق میده، اسمش میشه خیابون چراغ برق، الان اسمش امیرکبیر. بعد از اینکه سکه از اینجا میره بیرون، صرافا با همکیشای خودش این بانک رهنی ما کار میکردن که اسم اینجا موندگار شده بانک. اولین بانک ایران دیگه. این تهرون هم که می‌بینی 7 دروازه بوده، دروازه دولت، دروازه شمرون، دروازه دولا، سرای شکوفه، دروازه خراسان، میدون خراسان، دروازه شاه دلتون هم که میدون شوشه، دروازه غار و دروازه قصری. این هم اصل تهرون. اینای دیگه تهرانه، یعنی تهران و تهران. آمریکا 1776 میلادی به استقلال، اینجا 74 میلادی که برای حساب کردن 20 سال بوده صرافی و زرگری. دست شما در کنه، خیلی لطف کردید. همونطور که بهتون گفتم اومدیم رسیدیم به بازار فرش فروشا. پشتن سرای مشکات، سمت چپ و راستم هم چند تا سرای دیگه هست که فرش‌های دستبافت اصیل ایرانی‌ها از کلیه مناطق کشور اینجا میفروشن. مرسی، من اومدم ببینم، فقط فیلم بگیرم. مرسی، دست شما نردم. اوه این تابلو فرش داره. مرسی، خیلی ممنون. این بازار انقدر بزرگه که من فقط تونستم بخش کوچیکش رو بهتون نشون بدم و چون امروز پنجشنبه است و بازار زود تعطیل میشه به خاطر همین تا همین حد تونستیم ما فیلم برداری بکنیم. مرسی که با لایک و کامنتاتون منو همراهی میکنین تا قوت بگیرم و در ویدیوهای بعدی جاهای بیشتری رو بتونم.